سلام. توی ویدیو پیش ما اومدیم راجع به این صحبت کردیم که وقتی که خانواده به همون یه توهین هایی میکنن، حق رو به همون نمیدن و همش دارن تو سرمون میزنن، ما رو مجبور میکنن به یه سری انجام کارهایی که ما دوستشون نداریم، آیا سکوت کنیم یا باید جواب بدیم؟ یادتونه بهتون آخر ویدیو گفتم که بیاین اتفاقایی که برامون میفته توی خانواده هامون و راهکارهایی که انجام میدیم تا بتونیم مقابله کنیم با اینکه عصبی بشیم و حالمون بد بشه، چه چیزایی هستن، بیایم با هم دیگه راجبشون صحبت کنیم و از راهکارهای هم دیگه استفاده کنیم. امروز میخوام راجع به یکی دوتا از اتفاقایی که افتاد و من راهکارهایی که استفاده کردم تا بتونم بالاخره یکم خودم رو آروم کنم صحبت کنم. چون من قبلا خیلی تو خودم میریختم و هیچ مخالفتی نمی کردم با اینکه راضی نبودم از کاری که دارن میکنن و خیلی برام سخت بود که بخوام مخالفتمو نشون بدم. میترسیدم دعوا بشه. وقتی دعوا میشد من تپش قلب میگرفتم. خیلی زیاد برام سخت بود که بخوام مقابله کنم با این کاراشون. ولی حداقل بخوام بگم از همین چند ماه پیش، احتمالاً 2-3 ماه پیش، خیلی جدی شروع کردم که مقابله کنم و نذارم کسی اونی که هستم و ازم بگیره. دیگه بسته، واقعا دلم میخواد خودم باشم، خودم زندگی کنم. آقا اینطوری شد که طبق معمول بدون اینکه بخوان نظر منو راجع به یه چیزی بدونن یا به نظر من احترام بذارن، اومدن یه تصمیمی رو راجع به رشته دانشگاهی من بگیرن و من با اینکه خیلی مخالفت میکردم به مخالفت من اهمیتی نمیدادن. شما فکر کنید همین الان راجع به یه موضوعی نظر منو پرسیدن، البته که قبلا هم این اتفاق افتاده بود، راجع به همون موضوع صحبت داشتیم، این نظرمو پرسیدن و من مخالفت کردم. من گفتم نه، به این دلیل، به این دلیل و به این دلیل. و بعد از 5 دقیقه گوشی رو برداشتن و زنگ زدن تا اون موضوعی که میخواستن انجام بدن و من مخالفت کردم باهاش انجامش بدن. من واقعا اینجوری بودم که چه اتفاق داره میفته؟ من الان مخالفت کرده بودم. اونا زنگ زدن و داشتن راجع به اون اتفاقی که من دلم نمیخواست اتفاق بیفته صحبت میکردن که انجامش بدن. بعد از اینکه صحبت تموم شد و داشتن با من راجع به اینکه اگه این اتفاق بیفته چقدر خوب میشه صحبت میکردن و تو اینترنت سرچایی که دوست داشتن میزدن و به من میگفتن نگاه کن چقدر خوبه اگه این کارو بکنی، اینطوری میشه اونطوری میشه. من خیلی یکم پنیک کرده بودم. داشتم به این فکر میکردم که اگه اون اتفاق بیفته من خیلی رو زندگیم تاثیر میذاره، من خیلی آدم ناراحت تری میشم بابتش. ولی واقعا من داشتم اون لحظه ناراحتی رو حس میکردم و نمیخواستم که این اتفاق بیفته، چون هنوز هیچ چیزی مشخص نبود یا حداقل من نمیخواستم اون لحظه حال خودم رو بد کنم. من ایرپاد گذاشتم تو گوشم و رفتم یوتیوب. در حالی که دقیقاً بغل اون شخص نشسته بودم داشتم ویدیوهای یوتیوب رو میدیدم. یه ویدیو از یک آقایی که چیزای خنده‌دار درست میکنه، از اونو داشتم میدیدم و همزمان اینجوری نمیکردم که من به تو گوش نمیکنم. حواسم بود که اینو تظاهر کنم که من دارم به حرفای تو گوش میکنم خیلی خوب و دارم مثلا کار خودم. اون ویدیو طنز رو میدیدم و باهاش میخندیدم. واقعا هم چیز طنزی بود، چیزی بود که من خوشم میومد ازش و میخندیدم. واقعا خنده می آورد رو لبای من. همزمان که داشت با من صحبت میکرد راجع به اون موضوع، من تصور میکردم که دارم به حرفش گوش میکنم، ولی واقعا سعی میکردم تمام حواسمو و گوشامو بدم به اون ویدیو تا نتونم صدای اطرافم بشنوم که بخواد ناراحتم کنه. صرفا بعضی وقتا میگفتم آره که اون لحظه اتفاق بدی نیفته، که من نخوام بیشتر ناراحت بشم. خیلی خیلی تاثیر بدی میذاره این حال روحی، این اتفاقا. حتی یه دعوای کوچیک، یه بحث روی ذهن من و من امتحان داشتم، نباید حداقل تو اون لحظه‌ای که من تا امتحانم میدادم نباید که مثلا خودمو خیلی اذیت میکردم از لحاظ ناراحتی و این چیزا. اون لحظه گذشت و من هی بهش فکر میکردم، تو ذهنم بود، چون تصمیم بزرگی بود برای اینکه واقعا یه موضوعی بود راجع به
رشته تحصیلیم، ولی اون یکم استقلالی که تو زندگیم به دست آوردم به خاطرش رو ازم میگرفت. و کار خانواده های ایرانی سمی چیه؟ همینه که اگه یکم هم استقلال به دست آوردی همون هم ازت بگیرن تا بتونن کاملا رو تسلط داشته باشن و کنترلت کنن. به خاطر همین من واقعا ذهنم مشغول شده بود و میدونید من واقعا ترسیده بودم که تموم میشه الان دیگه، اون یک کوچولو استقلالی هم که خودت میتونستی داشته باشی دیگه تموم میشه. یه روز رفته بودم حموم و زیر دوش داشتم به ناراحتی و ترسم فکر میکردم از اون موضوع. یه لحظه اومد تو ذهنم که اون فصلی از سال که اون اقدامو باید بکنن برای اون کاری که حالا میخواستن بکنن، اقدامشو باید یک ماه مشخصی انجام میدادن و ما 2 ماه بود که از اون ماه گذشته بودیم و من یادم به این افتاد که اگه بخوان اون کار رو عملی کنن باید حداقل 10 ماه دیگه این کار رو انجام بدم و 10 ماه دیگه من موقعیتی که توی رشتم هستم یه جاییه که یه استیبلی داره که میتونه خیلی اون اتفاقه روش تاثیر نذاره. این چیز منطقی بود. به محض اینکه این فکر اومد تو سر من، باورتون نمیشه من چقدر آروم شدم. یعنی من انگار واقعا داشتم میترسیدم و تو ذهنم اومدم یه راهکار پیدا میکردم که اوکی من چی کار باید بکنم الان، چه خاکی باید بریزم تو سرم. من این راهکار بودم که تموم شد. این اتفاق وحشتناکی که تو سر من به وجود اومده بود تموم شد الان، چون اگه میخواست اون اتفاق رخ بده کم کم 1 سال طول میکشید و من توی اون 1 سال راجع به لولی که توی اون رشتم خواهم بود من به یه جای استیبلی میرسم که اون اتفاق، اون تصمیم که اونا برای من گرفتن خیلی تاثیر روش نخواهد گذاشت احتمالا. و من واقعا آروم شدم با این موضوع. یعنی قبل اینکه بخوام اتفاق بعدی رو بگم میخوام بگم که من متوجه شدم که وقتی اتفاق میفته به جای اینکه بخوام هی نشخوارش کنم، هی به این فکر کنم که تموم شد دیگه بدبخت شدم، بشینم یه راهکار خیلی منطقی براش گیر بیارم که بتونم خودم رو قانع کنم که اگه این کارو بکنی به اون نتیجه‌ای که ازش میترسی که اونا برات گرفتن نمیرسی و این باعث میشه که تا اون اتفاق نیفتاده تو نخواهی خودتو بترسونی. اتفاق گذشت و اوکی بریم سراغ اتفاق بعدی. تازه یکم گذشته بود از اون موضوع و این اتفاقی که دارم براتون تعریف میکنم افتاد. همه چی خیلی عادی شروع شد. یه روز خیلی عادی شروع شد. منظورم از یه روز خیلی عادی، یه روز عادی شروع شد. اولش عادی شروع شد. اونایی که تو خونه خیلی مشکلاتی دارن متوجه هستن که من الان چرا نمیگم یه روز عادی شروع شد مثل همیشه، چون همیشه یه روز عادی شروع نمیشه. ما روزایی رو شروع میکنیم که شاید وسطاش یکم عادی باشه ولی واقعا روزامون هیچ وقت عادی نیست. یه روز شروع شد که اولش داشت عادی میگذشت و ما توی ماشین بودیم. اون شخصی که پشت ماشین نشسته بود اعضای خانواده زد کنار. 2 نفر از بچه ها حالا رفتن پایین یه کاری انجام بدن، بعد اومدن سوار شدن. اون شخصی که فرمون نشسته بود متوجه شد بچه ها از ماشین پیاده شدن رفتن یه کاری انجام بدن. یه مسئله پیش اومده بود که اگه از نظر من بخواید واقعا مسئله مهمی نبود. یه مسئله بود که صرفا میتونستی با یه تذکر 1 دقیقه‌ای جمعش کنی و تموم بشه، بذاری کنار و دیگه بهش فکر نکنی، چون انقدری ریز بود که اصلا لازم نبود بخوای کل روزو به خاطرش خراب کنی. شروع شد دوباره اون حرفا شروع شد. من اون لحظه میدونستم که فعلا راجع به من صحبت نمیشه، ولی همون حرفا، همون تنشی که صحبت کردن اونجوری و دعوا کردن داشت باعث میشد من حالم بد بشه و نشخوارهای فکریم شروع بشه یا تو ذهنم جواب دادن شروع بشه و من ایرپاد گذاشتم.
ایرپاد گذاشتم و من یکی از ایرپادام گم شده، فقط یکیش هست. دیدم که بازم دارم صدا میشنوم، با اینکه صدای ایرپاد خیلی بلند بود ولی خب توی یکی از گوشام بود. دیدم که یکم دارم صدا میشنوم و بین اون صداها اسم منم میومد. یعنی شما فکر کنید موضوع که هیچ ربطی به من نداره بازم توش اسم من میاد. یعنی بازم یک راهی پیدا میشه که اسم من بیاد و من مورد حمله قرار بگیرم. من گفتم که بیا یه کاری بکنیم که واقعا دیگه کامل نشنویم. سرمو تکیه دادم به شیشه ماشین و این گوشم که ایرپاد بود معلوم نمیشد از این طرف. این گوشم و انگشتم و اینطوری گذاشتم روش و یکم تکونش میدادم انگشتم یکم تکون میدادم که چی بشه، که یکم صدای هوا ایجاد کنه و تو وقتی این کارو میکنی دیگه صدای بیرون درست نمیشنوی. واقعا 98% صداها رو دیگه درست نمیشنیدم و من چشامو بستم انگار که خودمو زده باشم به خواب. کل مسیر تا ما برسیم به مقصد من این کار رو انجام دادم، با اینکه دستم درد گرفت، گوشم هم درد گرفت، ولی باعث شد که من هیچی نفهمم از موضوع. و وقتی که رسیدیم چشامو باز کردم و نگاه کردم، دیدم که سر و صدای دیگه نیست و موضوع دعوا تموم شده بود و من چیزی ازش نفهمیده بودم. این خیلی خوشحال کننده بود برای من که درسته یک دعوایی بود که مربوط به من نبود ولی خب اسم من توش آورده شده بود، ولی من اجازه نداده بودم که اون دعوا بره روی مغز من و من طبق عادت بخوام نشخوار فکر صحبت میکنه، دعوا میکنه، مخصوصا اگه راجع به خودم باشه، چون من حقیقتا رو نمی اومدم بهشون بگم، ذهنم جواب میدادم و این خودش باعث میشد که خیلی اذیت بشم. هنوزم اینجوری هستم ولی میدونین تو این سن نباید این اتفاقا برامون بیفته. اگه سنمون کمتر بود و درست اون موقع میافتاد این اتفاقا، ولی تو میتونستی یکم حق بدی، حق نمیدی ها، حداقلش اینجوری که اوکی من به سن قانون نرسیدم، این یه قانونه که بخوام برام تصمیم بگیرن. ولی وقتی که اون سن قانونی رو رد میکنی، یکم دیگه هم ازش رد میشی، به خودت میگی که قراره یکی دیگه بشه من زندگی کنه یا این زندگی منه. برای همین خیلی وحشتناکه وقتی یکی 0 تا 100 زندگی تو اینجوری کنترل میکنه. من خیلی ناراحت میشم بابتش. همین الان که دارم بهش فکر میکنم توی چه قفسی هستیم، واقعا ناراحت کننده است برام. ولی من از 2 ماه پیش تصمیم جدی گرفتم که بعد از اون دعوایی که گفتم بهتون توی ویدیو قبلی، کتاب هایی که خیلی مفیدن رو بخونم و باورتون نمیشه اون کتابایی که گوش کردم چقدر کمکم کرده. کتابایی که گوش میکنیم، خود کتابم گفت باید بهش عمل کنیم. من بعد از اون یه عالمه چنل پادکست یا چنل روانشناسی توی یوتیوب دنبال میکنم و اونا رو گوش میکنم. باورتون نمیشه چقدر تأثیر داشته رو من وقتی که سعی میکنم انجامشون بدم، با اینکه سخته بعضیاش، ولی خیلی تأثیر داشته. خیلی یکم آروم شدم، یعنی اینجوری هم که حداقل بتونم 1% خودم رو آروم کنم، کاری که شاید قبلا نمیتونستم بکنم، و بگم که این وضعی که الان توش هستی عادی نیست. شاید تو از بچگی تو این وضع سمی بزرگ شدی و فکر میکنی که اوکی الان وضع عادی همه بچه هاست، همه آدم هاست، ولی بعد یهو به خودت میای میبینی که نه اینطوری نیست. و وقتی که تو قبول میکنی که اوکی این عادی نیست، این جوری زندگی کردن عادی نیست، دیگه از اون خوابت بلند میشی و کمک میکنی، تلاش میکنی که خودتو خوب کنی، که زندگی تو خوب کنی. اون قفسه هی سعی میکنی در اون قفسه رو بشکنی. و آره میخواستم بهتون بگم که این حرکت جوابه. فقط اینطوری خودتون رو یکم از اون فضای دعوای بکشین بیرون و نشنوین چیزی از دعوا. خلاصه اینم دومین حرکتی بود که بعد از اون موقع انجام دادم تا آرامش داشته باشم و تپش قلب نگیرم. شما میدونین دیگه طبق ویدیوی اولی که من گذاشتم
من خیلی تپش قلب بدی میگیرم وقتی که دعوا و اینجور بحثات پیش میاد. و اینم دومین حرکت بود، دومین راهکار بود که رو من جواب داد و ما قرار گذاشته بودیم که راهکارامون رو بیایم اینجا بگیم تا بقیه هم که مثل ما هستن بتونن ازش استفاده کنن. توی ویدیو بعدی راجع به موضوعات مشابه این صحبت میکنیم، ولی فکر میکنم که ویدیو بعدی راهکار نیست. ویدیو بعدی یک مشکل دیگه‌ایه که توی خانواده‌های ایرانی، توی خانواده‌های سمی ایرانی اتفاق میفته و ما خیلی رومون تاثیر میذاره و خودتون میدونید دیگه. چون ویدیوهای اولمه خیلی نمیدونم که باید اول و آخر ویدیو رو چجوری شروع و تموم بکنم، برای همین میخوام الان فعلا خودمون رو دعوت کنم به اینکه کتاب خوندنامون رو ادامه بدیم و عمل کردن به کتابا رو هم ادامه بدیم و دووم بیاریم توی خونه، هرچند که سخته ولی یه راهی رو پیدا کنیم که بتونیم از اون قفسی که ما رو توش انداختن در بیایم. دعا میکنم هیچ بچه دیگه توی خانواده سمی به دنیا نیاد. انقدر که وضعیت سمی بوده، من از یه جایی به بعد دعا کردم که شاید بهتره دیگه بچه به دنیا نیاد. اگه خانوادش به اون حد نرمال و خوب نیستن، چرا باید اون بچه هم مثل ما بشه یا انقدر اذیت بشه؟ پس نمیدونم دعای درسته یا نه، ولی دعا میکنم که آرامش بهتون برگرده، آرامش رو پیدا کنیم هممون و بتونیم زندگی کنیم. دعا میکنم بتونیم زندگی کنیم، بتونیم مقابله کنیم و اونجوری که دوست داریم زندگی کنیم. اگه کسی بهتون نمیگه، ولی من میخوام بهتون بگم الان که من خیلی دوستتون دارم و شما خیلی با ارزشین. البته و خودم یه چیزی که یادم افتاد اینه که هر چقدر دوستای خوب بهتری پیدا کنیم، حداقل توی خفامون که خیلی کم پیش میاد، ولی حداقل توی اون موقع ها یه کسایی هستن که همچین چیزایی رو بهمون بگن که اونجوری که فکر میکنیم نیست و با ارزش‌تر از اونی هستی که بهت القا کردن خانواده های سمیتون. من جمع میبندم چون خودم هم جزوشم که اینجا نشست و آره، دوست خوب یه نعمته، دوست خوبه با شخصیت و با شعور یه نعمته واقعا که بخواد به ما کمک بکنه. توی ویدیو بعدی میبینمتون و راجب بازم چالشایی که ماها توی خانواده های سمیمون داریم تجربه میکنیم صحبت میکنم، یکی دیگه از اون چالشا. و با این روش من فکر میکنم که بقیه میفهمن که اوکی تنها نیستن. چون من خودم هم یه سری از ویدیوهای یوتیوب که میدیدم، یا اصلا اوکی نه یه ویدیو یوتیوب نه، کتاب بیشوری رو که میخوندم متوجه شدم، کتاب بیشوری فقط نه ها، کتابای متوجه شدم که نه تنها توی ایران این اتفاق افتاده، اتفاقی که مال من بوده، بلکه توی خارج از ایران هم این اتفاق میفته و نه تنها من تجربهش دارم میکنم، یه سری دیگه هم تجربهش کردن. الان که دارم صحبت میکنم راجبش یکم فکم داره سر میشه به خاطر اینکه یاد اتفاقای بد زندگی میافتم و من یکم بغضی میشم. ولی آره، میخواستم بگم که با این جور ویدیوهایی که میخوام بذارم میخوام کمک کنم به کسایی که مثل خودمن و البته که به خودم اول کمک کنم که کارهای مثبت انجام بدم برای بهبودم و بیام اینجا بیانش کنم که حداقل اینجوری باشه که یه اجباری توی بهبود یافتن خودم باشه برای من و بیام اینجا مجبور بشم که اون کارا رو انجام بدم تا بتونم اینجا ویدیوشو بگیرم. وقتی کاری انجام ندم که نمیتونم ویدیوشو بگیرم. و یکی دیگه‌ش هم اینه که از قلب اینجوری هم که بقیه هم متوجه بشن که زندگیامون نرمال نیست و فقط شماها نیستین، من هستم، بقیه هستن. متاسفانه اینطوریه که ما تنها نیستیم، یا خوشبختانه نمیدونم، ولی ما باید خودمون رو نجات بدیم چون هیچ کی این کار برامون نمیکنه.
واقعا دارم میگم خودمون باید خودمون رو نجات بدیم، هیچکی ما رو نجات نمیده و اگه بمونیم توش اتفاقات خیلی بدی میافته. از توی ویدیوهای بعدی میبینمتون. سعی کنین از خودتون مراقبت کنین، بیاین سعی کنیم از خودمون مراقبت کنیم. قول یکسوک بیاین بغلم. خدافظ. راستی میخواستم ازتون بپرسم که لطفا توی کامنت ها حتما بهم بگین. ویدیو قبلی با صدای AI بود. این ویدیو گفتم برای اینکه صمیمی‌تر باشه خودم صحبت کنم. یکم گارد داشتم چون خب من تازه دارم شروع میکنم. فکر میکردم که احتمالاً صدام شاید به دلتون نشینه، برای همین از AI استفاده کردم. خواستم ازتون بپرسم لطفاً بهم بگین که ویدیوهای بعدی با صدای AI باشه یا خودم صحبت کنم. این واقعا کمک بزرگی بهم میکنه که بدونم که ویدیوهای خوبی براتون درست بکنم و بدونم شما چطوری دوست دارین و خوشتون میاد و به دلتون میشینه. لطفاً هم بهم بگین، خیلی ممنون میشم. دیگه واقعا خدافظ.